آک آدارا به دریا در کشید ناقرا از سنگ خارا برکشید چو عنایت قادر قیوم کرد در کف داود آهین موم کرد با سلیمان داد ملک و سروری شد مطیع خاتمش دیو پری از تنی صابر بکر ماکوت داد حمزه یونس لقمه باحوت داد آی که را ار بر سر می کشاد دگری را تاج بر سر می نهاد است سلطان چه خواهد آکند عالم را در دم وی را کند هست سلطانی مسلم مرء را نیست کس را زهره چو و چرا آی که را گنج نعمت می دهد دیگر را رنج زحمت می دهد